Hello everybody, how are you? I hope you are in perfect health. Welcome to our channel, English with Shams Rahman Safai. In this video, I'm gonna teach you the reflexive pronouns. سلام شاگردان عزیز، امید که جور و صحتمند باشید و لباس عافیت بر تن داشته باشید. خوش آمدید به چانلمون English with شمس رحمان صافی. شاگردان عزیز، ما در این ویدیو reflexive pronouns یا ضمایر انعکاسی را می‌آموزیم. پس بیاین که درس خود را درباره reflexive pronouns یا ضمایر انعکاسی آغاز کنیم. Reflexive pronouns، ضمایر انعکاسی. They are used when the subject and the object of a sentence refer to the same person or thing. در لسان انگلیسی ما reflexive pronouns یا ضمایر انعکاسی را استفاده می کنیم زمانی که subject فاعل و object مفعول در یک جمله یک شخص یکسان یا یک شی یکسان باشه. به این منظور زمانی که ما reflexive pronouns ضمایر انعکاسی را استفاده می کنیم در یک جمله subject و object یک شخص می باشه یا subject و object یک شی می باشه. گفتیم They are used when the subject and the object of a sentence refer to the same person or thing. ما reflexive pronouns استفاده می کنیم زمانی که subject و object در یک جمله یک شخص یکسان یا یک شی یکسان باشه. زمانی که subject انجام دهنده عمل و object گیرنده یک عمل در یک جمله یک شخص یکسان باشه یا یک شی یکسان باشه ما میتونیم reflexive pronouns یا هم ضمایر انعکاسی را استفاده کنیم. به طور مثال Ali hurt himself while cooking. خب در این مثال علی subject یا فاعل است، himself object یا مفعول است. در این مثال subject و object یک شخص است. یعنی علی hurt himself while cooking، علی زمان کاشپزی میکرد خود را آگار کرد. در اینجا علی و himself در جمله یک شخص است. کی عمل انجام داد؟ علی. پس گیرنده عمل کی شد؟ himself. به این منظور که در این جمله انجام دهنده عمل subject و گیرنده عمل object یک شخص است. یک شخص یکسان است. علی عمل انجام داد پس خود علی گیرنده شد. علی hurt himself while cooking. علی خودش زمان آشپزی آگار کرد. علی عمل انجام داد پس علی گیرنده عمل شد. در اینجا ما میتونیم reflexive pronoun himself استفاده کنیم چون در اینجا انجام دهنده عمل و گیرنده عمل یعنی subject و object یک شخص می باشه، یک شخص یکسان می باشه. مثال بعدی She taught herself to play the guitar. خب در این مثال subject یا فاعل ما she است، object یا مفعول ما herself است. She taught herself to play the guitar. او دختر به خودش آموخت که گیتار بنوازه. خب در اینجا عمل کی انجام داد؟ او دختر. پس گیرنده عمل کی شد؟ او دختر. در این جمله یعنی subject و object یک شخص یکسان است. ما میتونیم در اینجا herself یا reflexive pronoun استفاده کنیم چون در اینجا subject و object در جمله یک شخص یکسان است و ما گفتیم که reflexive pronouns زمان استفاده میشه که subject انجام دهنده یک عمل و object گیرنده یک عمل در یک جمله یک شخص یکسان یا هم یک شی یکسان باشه. پس در اینجا او دختر عمل انجام داد، او دختر پس گیرنده عمل شد. یعنی subject و object در جمله یک شخص یکسان است. ما میتونیم reflexive pronoun استفاده کنیم. خب به طور خلاصه میتونیم بگوییم که reflexive pronouns ضمایر انعکاسی در لسان انگلیسی زمان استفاده میشن که در یک جمله subject و object یک شخص یکسان باشه یا یک شی یکسان باشه. اگر یک شخص یکسان یا یک شی یکسان در یک جمله ما داشتیم ما میتونیم reflexive pronouns ضمایر انعکاسی را استفاده کنیم. خب امی reflexive pronouns یا ضمایر انعکاسی کدام هستند؟ بیاین که بیاموزیم reflexive pronouns یا ضمایر انعکاسی در لسان انگلیسی کدام هستند و چطور در یک جمله استفاده میشن. reflexive pronouns یا ضمایر انعکاسی عبارتند از himself, herself, itself, myself, yourself, yourselves, themselves و ourselves. در لسان انگلیسی اینا reflexive pronouns یا ضمایر انعکاسی هستند. خب ما به این reflexive pronouns به هر کدامش یک جمله داریم. بیاین که بیاموزیم
چطور میتونیم این reflexive pronouns یا ضمایر انعکاسی را در جملات استفاده کنیم؟ بیاین که با himself آغاز کنیم. خب اگر سابجکت یا فاعلتان هی باشه او بچه، reflexive pronounش میتونه باشه himself. he او بچه، himself خود او بچه. به طور مثال he congratulated himself. خب ما گفتیم که reflexive pronouns استفاده میکنیم زمانی که subject و object در یک جمله یک شخص یکسان یا هم یک شی یکسان باشه. در اینجا subject و object یک شخص یکسان است. He congratulated himself. او به خودش تبریکی گفت. کی عمل انجام داد؟ او بچه. پس گیرنده عمل کی شد؟ او بچه. پس در اینجا reflexive pronoun ما himself است که به او بچه استفاده میشه. she اگر subject pronounتان she باشه reflexive pronounش میشه herself. she او دختر، herself خود او دختر. به طور مثال she cut herself. خب در این جمله او دختر خودش اوگار کرد. در اینجا او دختر عمل انجام داد، پس او دختر گیرنده عمل شد. در اینجا reflexive pronoun ماست herself. چون گفتیم اگر she باشه، اگر subject pronoun ما she باشه reflexive pronoun یا ضمیر انعکاسیش میتونه باشه herself. she herself. she او دختر، herself خود او دختر. و اگر it باشه، it او حیوان یا بیجان، reflexive pronounش میتونه باشه itself. itself. به طور مثال the cat licked itself to clean its fur. خب در اینجا the cat عمل انجام داد، پس the cat گیرنده عمل شد. به این منظور که subject و object در این جمله یکسان است، یک شی یکسان است. و اگر I باشه، subject pronoun یا ضمیر فاعلی ما I باشه reflexive pronounش میشه myself. I من، myself خود من. به طور مثال I saw myself in the mirror. من خودم را در آینه دیدم. در اینجا من عمل انجام دادم، پس گیرنده عمل شدم. I subject pronoun است و reflexive pronounش میشه myself. اگر you باشه reflexive pronoun یا ضمیر انعکاسیش میتونه yourself باشه. you yourself singular مفرد. و اگر plural یا جمع باشه باز میتونیم بگوییم yourselves. yourself singular به یک شخص استفاده میشه، yourselves plural به بیشتر از یک شخص استفاده میشه. you شما، yourself خود شما، yourselves خود شما ها. به طور مثال you helped yourself. شما خودتان خود را کمک کردین. خب در اینجا شما خودتان عمل انجام دادین، پس شما خودتان گیرنده عمل شدین. reflexive pronoun ماست yourself. و اگر they باشه آنها، reflexive pronoun ما میتونه themselves باشه. they آنها، themselves خود آنها. به طور مثال they warmed themselves. آنها خودشان خود را گرم کردن. خب در اینجا کی عمل انجام داد؟ they. پس گیرنده عمل کی شد؟ themselves. یعنی خودشان عمل انجام دادن و خودشان پس گیرنده عمل شدن. ما گفتیم که reflexive pronouns یا ضمایر انعکاسی را استفاده میکنیم زمانی که subject و object در جمله اشخاص یکسان باشن، اشیا یکسان باشن. پس در اینجا آنها خودشان عمل انجام دادن، پس آنها خودشان گیرنده عمل شدن. در این جمله اشخاص که استفاده شده آنها یکسان هستند، یعنی subject و object در این جمله یکسان است. پس به خاطر they ما میتونیم themselves استفاده کنیم، یعنی themselves reflexive pronoun ما باشه. و اگر we باشه باز میتونه reflexive pronoun ما ourselves باشه. we ما، ourselves خود ما. به طور مثال we introduced ourselves. ما خود را معرفی کردیم. ما عمل انجام دادیم، پس ما گیرنده عمل شدیم. پس به خاطر داشته باشین که reflexive pronouns یا ضمایر انعکاسی در لسان انگلیسی زمان استفاده میشن که subject و object در یک جمله یک شخص یکسان باشه، یک شی یکسان باشه. یعنی کسی که عمل در جمله انجام میده و کسی که گیرنده میشه در جمله عمل باید یک شخص یکسان یا یک شی یکسان باشه. و reflexive pronouns یا ضمایر انعکاسی ما میتونن himself، herself، itself، myself، yourself، yourselves، themselves و ourselves باشن. اگر he باشه himself، اگر she باشه herself، اگر it باشه itself، اگر I باشه myself، اگر you باشه singular مفرد yourself، plural جمع yourselves. اگر they باشه themselves،
و اگر we باشه ourselves می باشه. اینا در لسان انگلیسی reflexive pronouns یا ضمایر انعکاسی هستند. حالا بیاین بیاموزیم که چطور میتونیم reflexive pronouns در یک جمله در مکانهای مختلف استفاده کنیم. ما میتونیم reflexive pronouns یا ضمایر انعکاسی را من حیث direct object، indirect object و یا هم object of a preposition در یک جمله استفاده کنیم. Reflexive pronouns as direct object، ضمایر انعکاسی من حیث مفعول مستقیم. خب زمانی که ما reflexive pronouns یا ضمایر انعکاسی را من حیث یک مفعول مستقیم استفاده میکنیم، اینا را به جای direct object استفاده میکنیم. به طور مثال I burned myself. خب در این مثال I subject است، burned verb است، myself در اینجا direct object است و در اینجا myself یک reflexive pronoun است که من حیث direct object در جمله استفاده شده. یا میگیم they convinced themselves. خب در اینجا they یک subject، convinced یک verb و themselves یک direct object است. themselves یک reflexive pronoun است که من حیث direct object در جمله استفاده شده. و ما همچنان میتونیم reflexive pronouns از indirect object در یک جمله استفاده کنیم. یعنی میتونیم ضمایر انعکاسی را من حیث مفعول غیر مستقیم استفاده کنیم. به طور مثال she made herself a new dress. خب در اینجا she subject، made verb و herself در اینجا indirect object است. این در اینجا میتونه indirect object باشه و herself یک reflexive pronoun است که من حیث indirect object در جمله استفاده شده. یا میگیم he taught himself English. خب در اینجا he subject، taught verb، himself indirect object است و در اینجا himself یک reflexive pronoun است که من حیث indirect object در جمله استفاده شده. ما میتونیم بگوییم که reflexive pronouns میتونیم من حیث direct object در یک جمله استفاده کنیم یا هم reflexive pronouns میتونیم من حیث indirect object در یک جمله استفاده کنیم. ما همچنان میتونیم reflexive pronouns من حیث object of a preposition در یک جمله استفاده کنیم. Reflexive pronouns as the object of a preposition. خب در اینجا ما reflexive pronouns یا ضمایر انعکاسی را بعد از یک preposition یا حرف اضافه استفاده می کنیم. به طور مثال I poured a cup of coffee for myself. خب در اینجا reflexive pronoun ما myself است و این بعد از preposition for استفاده کردیم. I poured a cup of coffee for myself. در اینجا myself یک reflexive pronoun است که من حیث object of a preposition استفاده شده، چون در اینجا در نخست ما preposition استفاده کردیم، بعدش reflexive pronoun استفاده کردیم. مثال بعدی He taught English to himself. خب در اینجا reflexive pronoun ما himself است. himself reflexive pronoun است. ما گفتیم که reflexive pronoun میتونیم من حیث object of a preposition استفاده کنیم، به این منظور که بعد از یک preposition استفاده میکنیم. در اینجا to یک preposition است و بعد از این ما himself استفاده کردیم. پس میتونیم بگوییم که reflexive pronouns as the object of a preposition. در اینجا ما reflexive pronouns ضمایر انعکاسی را من حیث object یک preposition در جمله استفاده کردیم. یعنی reflexive pronouns بعد از یک preposition یا حرف اضافه در جمله استفاده کردیم. در اینجا preposition یا حرف اضافه ما for است و در اینجا preposition یا حرف اضافه ما to می باشه. خب زمانی که reflexive pronouns یا ضمایر انعکاسی با by استفاده میشن، یعنی by plus reflexive pronouns، مطلب از alone تنها می باشه. alone یا هم without help، بدون کمک. زمانی که by reflexive pronouns استفاده میکنیم در یک جمله، به این منظور که تنها یا بدون کمک. by plus reflexive pronouns means alone or without help. به طور مثال she lives by herself. خب در اینجا ما by استفاده کردیم، بعدش reflexive pronoun herself و در اینجا به این منظور alone. by herself alone. She lives by herself. او به تنهایی خود زندگی میکنه. گفتیم by plus reflexive pronouns میتونه alone معنا بده یا بدون کمک. بدون کمک. I did it by myself. خب در اینجا ما by استفاده کردیم، بعدش myself
reflexive pronoun استفاده کردیم. ما گفتیم که by plus reflexive pronouns میتونه alone معنا بده یا میتونه without help معنا بده. خب I did it by myself به این منظور که من خودم انجام دادم، به تنهایی کار انجام دادم. هر زمانی که ما باید با یکی از reflexive pronoun یا ضمیر انعکاسی استفاده کنیم به این منظور که alone تنها یا به این منظور without help بدون کمک. در اینجا گفتیم she lives by herself، او به تنهایی خود اونجا زندگی میکنه و در اینجا گفتیم I did it by myself، من ایره به تنهایی خود انجام دادم. در اینجا reflexive pronoun by herself alone معنا میده و در اینجا reflexive pronoun by myself without help معنا میده. پس ما میتونیم که reflexive pronoun ضمایر انعکاسی را من حیث object of a preposition یعنی بعد از یک preposition استفاده کنیم یا هم با by میتونیم reflexive pronouns استفاده کنیم و منظورش هم alone تنها یا without help بدون کمک می باشه. این هم تمام درسمان درباره reflexive pronouns یا هم ضمایر انعکاسی. خب اگر از این ویدیو خوشتان آمد چانل ما را سابسکرایب کنید و علامت زنگوله را فشار بدین تا ویدیوهای بعدی ما را از دست ندهید. و نگفته نمانه اگر سوال درباره parts of speech یا اجزای کلام دارین شما میتونید سوالتان را در بخش کامنت برای ما بگذارید. ما به زودترین فرصت سوال شما را پاسخ خواهیم داد. So that's all for today. See you next time. Bye.